آقا سلام بچه، میخواستم یه چیزی رو بهتون بگم. بچه این آیدی استریمر مودی که میبینید بچه، اگر افتاد تو مچتون بهتون میگه که من برای اکانت میخوام که با یه یاروی باید اکانت رو بدم بهش و یه اکانت میخوام که پلی بدم. بچه با این یارو اصلا دول نزنید، وقت هدر دادنه. من خودم الان باش دول زدم و بردم. بچه خودشو AFK کرده و صداش هم بسته و صداش نمیاد همونطور که خودتون میبینید. حالا الان صدای بازی هم زیاد میکنم، بیاد نکنین. اصلا حرفی نمیزنه وقتی باخته. خب بچه خواستم میگم که اگه همچین آیدی استریمر مودی رو دیدین یا مثلا کسی که میگفت چیز کنین، اعتماد نکنین. اگه آیدی استریمر مود این شکلی بود و یا حالا استریمر مود نبود، شاید بخواد شاید هم ایسکاگیری باشه مثل این. ولی بچه برای همچین دوله که مثلا میان تو بتل بهتون میگن نرید بازی کنین. الان الکی وقت ما هدر دادم، اعصاب خودم